بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه شبکه جهانی شارجه. امیدوارم که همتون صحیح و تندرست باشید و در مسیر معتدل و در مسیر خیر و عافیت که پروردگار متعال برامون از طریق این شریعت تعیین کرده با استقامت و صبر مسیر سعادت رو داشته باشید. امیدوارم که الله متعال ما رو همیشه از جمله امت وسط و امت میانه از جمله اونها قرار بده و ما رو بر این مسیر پایبند نگه بداره. هویت خودمون رو بشناسیم، شخصیت خودمون رو محفوظ نگه بداریم و در بین دیگر امتها به عنوان نمونه و شاهد و گواه نقش ایفا کنیم. نقشی که در حقیقت به عنوان یک وظیفه بر عهده ماست. گفتیم که ایمانیات و ایمان بالله در رأس همه ویژگی هایی هست که امت وسط یا امت میانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یا امت اسلام رو تعریف میکنه. امت وسط یا امت میانه یا امت خاتم در باورهای دینی خودش ویژگی هایی رو داره که منحصر به فرد است. منحصر به فردش بودنش از اون جایی هست که تمام اون چیزی که انسان بهش نیاز داره رو در اختیار خودش داره. چی میخواد در بحث اندیشه و فکر باشه و چی میخواد در بحث رفتار و عملکرد فردی و اجتماعی باشه. گفتیم که باور به الله متعال و ایمان بالله اولین بحثش وجود پروردگار متعال است که قرآن کریم دو محور بنیادی رو در موارد متعدد یاد آور میشه که ما بر اساس این دو محور پروردگار خودمون رو بشناسیم و از او غافل نباشیم، وجودش رو احساس کنیم و از وجودش غافل نشیم. گفتم که بحث وجود پروردگار متعال اگرچه عده‌ای بحث با عناد انکار میکنند، ولی با وجود اون عده‌ای بسیار زیادی هم هستند که انکار نمیکنند ولی عملاً برای وجود پروردگار متعال حیثیتی قائل نیستند، بلکه به وجودش بی‌اعتنا هستند. به خاطر این موضوع هست که الله متعال یکی از مواردی که باز هم در بحث وجود خودش به عنوان یکی از محورهای تذکر دهنده قرآن کریم ما میتونیم شاهد باشیم، بحث فطرت است. فطرت ما انسان ها. یعنی خلقت دلیلی بود بر وجود پروردگار متعال، نظام خلقت، حرکت این خلق، جهتش و اداره این خلق، اداره این متحرک
که به صورت جمعی و هماهنگ شده داره مسیر طی میکنه، خودش بحث مفصلی هست. در ادامه بحث خلقت و بحث حرکتی که در این خلق وجود داره و دلایل بسیار بسیار عدیدی رو برای وجود خالق در بر داره و هر بخشی از اون جای تأمل و تدبر رو داره و آیات روشن رو برامون در بر داره، بحث فطرت هم بسیار برای ما مهم است. فطرتی که همه موجودات دارند، ولی ما گاهی از این فطرت غافل میشیم، ولی بقیه موجودات بر اون فطرت قائمند. فطرتی که الله متعال ایجاد کرده، همه خلائق وجود پروردگار متعال رو و حاکمیت و سلطه او رو، ربوبیت او رو معترف هستند و در قبال این اعتراف انجام وظیفه میکنند، به یگانگی او رو یاد میکنند و اطاعت و عبادت او رو میکنند. هیچ چیزی در آسمان و زمین نیست مگر که الا یسبح و حمده ولکن لا تفقهون تسبیحه. ولی شما در واقع اون عبادت و تنزیه اونها رو درک نمی کنید. همه در یک نظام معین در حرکت هستن. ما انسان ها در خیلی از موارد از فطرتمون غافل هستیم، غافل میشیم. الله متعال میاد فطرت ما رو هم به عنوان دلیل و حجت برامون یاد آور میشه. فطرتی که در ناخودآگاه ما وجود داره و در موارد معینی ظاهر میشه ولی ما بهش توجه نمی کنیم. الله متعال در آیه 41 سوره انعام، البته این آیات گفتم که نمونه هست، قرآن نمونه های مختلفی که دلائل و براهین عدیدی در بحث خلقت، در بحث حرکت جهان و در بحث فطرت آفرینش الله متعال به عنوان دلیل و حجت بر وجودش آورده بسیار عدید هست. ولی خب ما نمونه هایی میاریم تا اینکه بتونیم با این نمونه ها تصویر شامل و جامعی از تفکر و اندیشه این امت وسط در ارتباط با وجود خالق هستی داشته باشیم. در آیه 41 سوره انعام میگه قل ارأیتکم، ببینید در نظر بگیرید، بهشون بگو این اتاکم عذاب الله و اتتکم الساعه، اگر یک عذابی نازل شد از جانب الله متعال یا قیامت به پا شد، اغیر الله تدعون ان کنتم صادقین، آیا غیر از الله کسی دیگه رو میخواید؟ تصور کنید شما غافلید از قیامت، غافلید از عذاب الهی، غافلید. این رو در نظر بگیرید که عذاب الهی نازل شد، قیامت شد، چیکار میکنید اینجا؟ بل ایاه تدعون، اونجا دیگه به او رو میارید. فیکشف ما تدعون الیه ان شاء و تنسون و تشرکون، اونجاست که ناگهان میگید الله و فراموش میکنید اون چی که داشتید شرک میکردید. یه نکته بسیار ساده ای هست، همه انسان ها وقتی که در یک موارد معینی به عجز و ناتوانی کشیده میشن، یعنی فراتر از توان و قدرتشون به بنبست زندگی برخورد میکنن، ناخواسته به الله التجا میکنن، پیرو هر دینی که میخوان باشن، پیرو هر آیینی که میخوان باشن.
خب این دلیل بر این است که به هر حال یه خالقی رو به عنوان فرابشر، فرامخلوق، مدبر امر در فطرت خودشون دارن، ناخواسته به اون رو میارن، در نهادشون گذاشته شده هست، ناخواسته رو میشه. انسان خیلی از حقیقت ها رو در ناخودآگاه خودش داره میاد ظاهر میشه بدون اراده. یعنی مثل اینکه درش نهفته هست. خیلی موارد هست که انسان در درون خودش اخلاقی رو داره، در درون خودش یک نوع ویژگی های معینی رو داره، در شرایط خاص این ویژگی ها یا این اخلاق رو میشه. این بی معنا نیست که اون شرایط اون رو ایجاد کرده، اون شرایط اون ایجاد نکرده، در درونش وجود داشته، ولی این شرایط موجب بروز این خصائص شده. یه انسان بخیل هست، در درونش بخله، تا زمانی که در معرض تعامل مالی قرار نگیره شناخته نمیشه این صفتش. یه آدمی فداکار هست، فداکاری در درونش هست، تا زمانی که در معرض فداکاری قرار نگیره معلوم نمیشه که اینشون فداکار هست. در درون فطرت ما بحث وجود خالق هستی نهاده شده هست. اذ اخذ ربکم، اون گاهی که الله متعال از پشت بنی آدم نسلش رو اخذ کرد و اشهدهم علی انفسهم الست بربکم قالوا بلا. الله متعال در درون ما اینو نهاده. رسول الله صلی الله علیه و میفرمایند که ما من مولود الا یولد علی الفطره. هیچ مولود و هیچ کودکی نیست که مگر اینکه بر فطرت متولد بشه. فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه. پدر و مادرش هستن که اینها درش تصور یا تفکر مختلف رو میذارن یا بهش القا میکنن. یهودی میشه، نصرانی میشه، مجوسی میشه، به دو خدا قائل هست، برای نعوذ بالله خدا فرزند قائل هست، یا هر چیزی دیگه، یا تصور دیگه در مورد الله متعال داره. هر دینی آیینی تصوری دارن. انسان بر فطرت آفریده میشه، یعنی در درونش فطرتش این رو میگه که خالق هستی، مدبر امر، فرابشر، با صفات کمال یکی هست که در موقعیت‌های معین هیچ احدی غیر از او پاسخگوی انسان نیست. فطرت انسان هست. به خاطر این در آیات مختلف این موضوع رو یادآور میشه. در آیه 22 سوره یونس میگه هو الذی یسیرکم فی البر والبحر. او هست که شما رو در مسیرهای مختلف، چه در خشکی و چه در دریا جهت میده، حرکت میده، یا براتون شرایط حرکت رو فراهم میکنه. شرایط زندگی با جهت معین و سیر به جهت معین رو براتون ایجاد بکنه. حتی اذا کنتم فی الفلک و جرین بهم بریح طیبه، در داخل دریا و موقع کشتی ها اومن بادی بوده، آب باد هم به جهت مطابق با میل ما حرکت میکرده، خوشحال بودن همشون. یک هو میبینید که میاد ریح، جاءتها ریح عاصف و جاءهم الموج من کل مکان، بعد موج میاد از هر جهتی اونا رو در بر میگیره و دیگه هیچ چاره ای نمیبینن، میگن دعوا الله مخلصین له الدین. اونجا هست که الله رو میخوان به طور اخلاص و هیچ حاکمیت و سلطه‌ای به غیر از الله قائل نمیشن. در اون لحظات نظامی هست، الله متعال این خلق رو ایجاد کرده، نظامی رو ایجاد کرده، ما در چارچوب این نظام داریم زندگی میکنیم، سلامتی و صحت داریم، عافیت داریم، امکانات داریم، غذا داریم، خوراک داریم، اکسیژن داریم، امنیت داریم، در دریا در خشکی مسیر زندگیمون آرام هست. ناگهان مریض میشه، ناگهان طوفان میاد، ناگهان زلزله میاد، امنیت از ما اخذ میشه، جنگی میشه، قحطی میشه،
همه اینها اون شرایط آرام رو از ما میگیره، امکانات رو از ما میگیره. در اون شرایط آرام و در اون وضعیتی که امکانات داشتیم، هیچ کسی به فکر خالق هستی و به فکر پروردگاری که مدیریت این جهان رو داره نبود. غافل بودیم. به مجرد این که شرایط تنگ میشه میگیم الله، ناخواسته میگیم الله، هیچ راهی هم نداریم. در درون فطرت ما این نهاده شده هست که بگیم الله. حالا با هر زبانی میخوایم بگیم، چی میخوایم به فارسی بگیم، چی میخوایم به عربی بگیم، چی میخوایم به انگلیسی بگیم، چی میخوایم به زبان آفریقایی بگیم، هر قومی هر ملتی اینو میگه. هر ملتی هر قومی با هر دینی با هر آیینی باشه، این ندا ناخودآگاه از درون ضمیرش میاد بیرون و میگه که تسلیم تو هستم، چاکر تو میشم، شکر تو رو میگم و دیگه ناشکری تو رو نمی کنم. لنکونن من الشاکرین. این فطرت بهترین دلیل و حجت بر وجود خالقی هست که ما ازش غافل هستیم، از وجودش. چه با عناد غافل هستیم، انکار میکنیم، برخی ها انکار میکنن، و چه با انشغال به هوا و هوس و زندگی رفاه روزمره ازش غافل هستیم. شکرش رو، اطاعتش رو، عبادتش رو فراموش میکنیم. در آیه 65 سوره عنکبوت الله متعال میگه فاذا رکبوا فی الفلک دعوا الله مخلصین له الدین. وقتی که داخل در دریا سوار میشن و در شرایط سخت قرار میگیرن، الله رو به طور خالص میخوان. فلما نجاهم الی البر اذا هم یشرکون. وقتی که باز به خشکی میرسن شکر میکنن. زندگی ما کشتی هست، زندگی آرامی هست، ولی ناگهان این کشتی در هر لحظه‌ای دچار طوفان میشه. این طوفان ها شرایط رو پدید میاره که از فطرت ما ندای یا الله بیاد بیرون و وجود خالق هستی رو از ناخودآگاه خودمون حس خودمون رو تعبیر کنیم و بگیم خالقی هست و این جهان رو اون خالق داره اداره میکنه و فقط اون خالق هست که میتونه ما رو نجات بده. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.